بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پیدام الله حاجی میرزا به نام خداوند بخشنده مهربان. خب آیا بگوید که من دیوس هستم یا نه؟ من یک زن داشتم، از برای فرزند شده از پدر و مادرم و زنم مصلحت گرفته زن دویم گرفتم. زن دویمم خب سری لیچ و اداره نشین بود. من با او گپ زنان کردیم. او با من گفت که من دختر نیستم. من با او گفتم میلش، من راضیم، لیکن با همراهی من بودن بر من خیانت نکن. او با من گفت که پدر من از زنداریت نفهمد، من با پدرت خودم همش رو میفهمانم. گپ های ما پخت و ما توی کردیم و در بین 3 سال 2 فرزند تولد شد. زندگی ما خوب بود. خب زنم به من گفت که من به کار میروم. من راضی شدم. با او گفتم که خودت را احتیاط کن که از پشتت یگان گپ نبراید. او گفت که مرا خدا زد است که من خوبی های کرده شما را از یادم برارم. خب و یک چند قسم خورد و من میلش گفتم و باز میبینیم. از بین 1 سال گذشت. من بر روسیه به کار رفتم. از آنها خب از آنجا به امکانیتم سومم را روان میکردم. 8 ماه در آنجا بودم. وقتی که از روسیه برگشتم، یک زن همسایه گفت که زنت با یک مرد بیگانه میگردد. مرا باورم نآمد. زنم را گفتم که از پشتت گپ‌های زیاد است. اگر راست باشد من جوابش را میدهم، برآمده میروم. جوابت را میدهم، برآمده میروم. قسم به قرآن و به خدا خورد که مرا خدا زده است که شما را در چشمتان خاک زنم. این خوبی های شما را از یادم نمی رود و 2 فرزندم را هیچگاه صغیره نمی کنم. من باشم از قفای این زن پاییدم. خب آن مردی که با او میگشت او را دیدم. اونم با زن 3 طلاق خورد که ما یگان رفت و آمد با زن تو نداریم. بین عید رمضان و قربان بود که هر دو اونها را من یک جایه در زنا داشتم. من در شدم، خواستم که هر دویش رو بکشم، لیک خدای کریم و رحیم به من صبر عطا کرد و من فکر کردم که از پشت 2 حرام شده مرا سود میکنند. احوال پدر و مادر پیرم چی میشود؟ بگوید که خدای کریم با 2 زناکار در قیامت چی جزا میدهد و بگوید که من با این قدر زندگی کرده‌ام دیوس شدم یا نه. در تاجیکستان ما مردان بسیارند که سیر زنهایشان را پنهان میکنند. از شما خواهش میکنم که این را در روز جمعه بگوید که من ثبت آواز شما را خریداری نمایم. با احترام، یک مخلص اشدی شما، در پناه اسمت خدا باشید. نه برادر عزیز، شما دیوس نیستید، ولی ببینین شخصانی که خانه حلال دارن، برادر عزیز و گرامی، خانه حلال دارن، وقتی با مردهای بیگانه این زنهای اونها رفت آمد میکند، اینها از دیوس شدن میترسن که اگر من در نکاح خود زنی داشته باشم که به غیر من با دیگر مردهای عشق ورزی کنن، یعنی من از جمله دیوس ها هستم که نماز و روزه من در پیش خدا قدری ندارد. ولی جای تأسف اینجا این است که همون شخصی که خانه همین آدم حرام میگرداند، او برای یک خانه را پاره کردن، یک خانه را از بین بردن، فرزندای او را موردی گویم عذاب و مشقت قرار دادن. خب بزم این قیامت و دوزخ این انسان تا چه اندازه وحشتناک بودن، چرا نمیترسند؟ چرا همین را فکر نمیکنند؟ ای انسان به انصاف، برادر عزیز، آخه شیطان دشمن آشکارای انسان است. شما شهوتاتون دارین. پیامبر گرامی گفتند اگر چند هر چی شهوتای شما طغیانگر باشد شما روزه گیرین، ولی به زنا دست نزنید. ولا تقربوا الزنا. خدا در قرآن ولا تزنوا نگفت، یعنی زنا نکنید، نه، به زنا نزدیک نشوید، به زنا نزدیک نشوید. حتی مثال به زنهایی که خانه حلال دارن، ما را تا چه اندازه همین انسانی که خانه همون را حرام کرده است، آزی رو پرسش میگه من مسلمانم، من مؤمنم،
اگر همون راضی تو گویی تو نه ایمان داری نه اسلام داری، گفت تا کجا میخیزد؟ برای همین دادر عزیز شما دیوس نیستین. شما خوب کردین که این زن از بالای خود دور کردین. کوشش کردین که همون فرزندا را در تربیت خودتون گیرین، زیرا که اون مادری که اگر دستی به زنا زد و به زنا آموخته شد دیگه او به تربیت فرزندم نمیرسد، او دیگه پروای فرزندم ندارد. حتی برادرای عزیز، شوهر برای من آمد مراجعت کرد که بیگاهی شام است، کودک میده که اولی 1 ساله نیست، 1 ساله نیست. بچه میگه من در عصر هر وقت میگه در حالت خفتن میامدم. این میگه چیکار شد؟ من در حالت عصر خانه آمدم. همون کودک 8 ماه در گهواره بستگی، زن درکش نیست. میگه وقتی که پرسان کردم دیگر کردم، بعضی از انسانهایی که در نزدیک من بودن گفتن که اگر گویم مقصد به زنت خبر نمیدی که ما گفتیم. گفتن نه ما نمیگویم، ما چیزی نمیگویم. بعد از آن گفتن که فلان آدرس دمی روی زن در همون جا است. ببینید 8 ماه 9 ماه کودک در داخل گهواره، زن در یک خانه قطعی 3-4 تا زن، 3-4 تا گویم یک بقهای حرام در همون خانه عشق ورزی دارد. تا چه اندازه را خانه حلال کودک در داخل گهواره. این بیرحمی ما را ببینید، این بی ایمانی ما را ببینید، این از خدا نترسیدن ما را ببینید. آخه ناکس به یک دختری مثال قدی را و کوچه، مثال کوچه را افلاس میکردگی را که همو هم زینای خیلی پی او گشتی. آخه خانه حلاله که این بیچاره صاحب کودک صاحب شود. برای همین شما دیوس نیستین. برای همین شما دیوس، شما وقت دیوس میشوین که اگر این گونه زن در نکاح شما باقی ماند، هم با شما گویم که همسر است، هم برای دیگران همسر است. اینجا در شما البته دیوس، همون دیوسی که میگوین، همون دیوس شما از جمله هم دیوس ها به حساب میروید. خب السلام علیکم بابای حاجی، ما یک مخلص شما. من از ناحیه یاوان سوخازی 2 میباشم. دردی من بسیار تین بوده است. من 5-6 سال بی فرزند هستم. کمی درباره فرزند میگفتید که دنیا در نظرم تاریک گشته است. شب و روز در سر جای نماز ذکر خدا میکنم و خلاص. در بین 5-6 سال دیگر آب چشمم از ریختن تاب شد. دلم سیاه است. خب کی کجای رفتنم ناامید. خب یک ملا گفت که شیطان ناامید است، بنده با امید است. من به فرزند چیکار کنم؟ سر زنده به خواب برده نشود. در همین روز جمعه با همه جماعت دست به سوی خدا دعا طلب کنید که همین دولت مراد را یک فرزندی صالح دهد. خدایا به فرزندی در طاقت ندارم و نمیتوانم. دوست خداوند حاجی میرزا دعا کنید که من در نزد شما هستم. این برادر عزیز ما خیر خداوند صاحب فرزند سالم و صالح گرداند. و فرزند بسیار میوه دل است. فرزند میوه دل است. خدا در قرآن ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات، من شما را در میوه هاتون امتحان میکنم. امام شافعی میگه المراد من الثمرات، همین ثمراتی که خدا در قرآن گفته است مراد از میوه، المراد من الثمرات الولد، این مراد فرزند است میگه. یعنی خدا فرزند در قرآن همچون میوه دل یاد کرده است. خدا برای این برادر ما دولت مراد این میوه دل را نصیب روزی گرداند و فرزند خوب باشد، فرزند زیبا باشد، فرزند خوش اخلاق باشد، فرزند باشد که گفتی خدا و گفتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اجرا کننده باشد و آینده در حق پدر مادر چه در دنیا و چه در آخرت
دستگیری باشد. آمین یا رب العالمین. ولی برادرای عزیز و گرامی، کدام شما به فرزند ماندید شما غمگین نشوید. خدا در قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لله ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء ذکورا او یزوجوهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انه علیم قدیر. این پروردگار دانا و صاحب قدرت است. میگوید بعضی از شما را من دختر دادم، بعضی از شما را بچه دادم، بعضی از شما را دختر و بچه دادم. و یجعل من یشاء عقیما، بعضی از شما را تماما زنهاتون نازاینده گردانیدم. یعنی خدا میگه من نازایندش گردانیدم تا وقتی که اگر باز همون اراده خدا نرود زن تو زایده نمیتواند. برای این همه این در ید قدرت الهی است. شما دعا کنید، خدای مهربان ان شاء الله دعای شما را قبول میکند. حضرت شعیب و حضرت لوط علیه السلام فقط دختر داشتند، بچه نداشتند. حضرت ابراهیم علیه السلام فقط بچه داشت، دختر نداشت. محمد صلی الله علیه و سلم هم بچه داشت هم دختر داشت. ولی حضرت عیسی علیه السلام، حضرت یحیی پیامبر تمام فرزند نداشتند. برای این خداوند بزرگ است. شما دعا کنید، خداوند برای شما فرزندای خوب می‌دهد. السلام علیکم دامنای محترم، احتراماً خواهش میکنم با سوال من جواب گویید، به نهایت ضرور است. شما در یک موعظه‌تون که درباره دختران باکر صحبت میرفت چنین قید کرده بودید که اگر جوان پسر عیب جوان دختری را بپوشاند خداوند در قیامت عیبهاش را میپوشاند. بابای حاجی وقتی اخیر ما خود شاهد آن گشتیم که بعضا جوان دختران پس از 1 یا 2 روز خانه‌دارشوی با عیب نادختر بودنشان به خانه پدرشان برمیگردند. بابای حاجی جوان دختران ما نه آنقدر سواد کافی برای درک چنین فتوا دارند. خواهش ما این است که مسئله را بار دیگر روشن‌تر بیان سازید که جوان دختران ما از این راه بد دست کشند. با احترام مخلص شما. جمعه گذشته گفته بودم، من جمعه گذشته باز روشن‌تر درباره همین دخترهایی که اونها را شما در حالت دختر نه بلکه نادختر یافتید، دلیل حجتاش جمعه گذشته من برای شما بیان کردم. ولی این معنی را ندارد که سیری دخترها را پوشانیدن که فضل دارد پس دخترها نادختر شدن گیرند. این معنی را ندارد. و من در همون صحبتم قید کردم. برای همین دادرای عزیز شما میتونید که پره در همونجا نگاه کنید، همه جوابش از اونجا میگیرید. خب السلام علیکم اکای داملا، ما از راه دور امروز به جمعه شما آمدیم. در یک سوال و جوابتان شما گفتید که زنها را راست نماز خوانند. داملای ما میگوید که حجت‌های آورده حاجی دلیل شده نمیتواند. حتی در یک معرکه کلان که زنها بسیار بودند از داملا زنها سوال کردند. گفت داملای ما گفت که نشسته نماز خوانید، چهله که پیشینی ها میخواندند. زنها گفتند که ما حاجی میرزا را کسیتش را گوش کردیم. او گفت که کسی نشسته خواند نماز خواندگیش نماز نیست. داملا گفت که حاجی میرزا شریعت نیست، وای هم خطا میکند. مثلا یک جمعه و چند جمعه کم از وقتش اینا گفته ایستاده زنها نماز خوانند و نماز نشستنی بلکه راستا خوانند. این برادر عزیزی ما کسی باشد گفته است مقصد حجت هایی که حاجی میرزا آورده است اونها حجت شده نمیتونند و اونها گفتند که حاجی میرزا را گوش کردیم. زنها گفتند این خیلی میگرد گفته است حاجی میرزا شریعت چیده نمیتواند. درست میگه آخه حاجی میرزا شریعت چیده نمیتواند. تو هم شریعت نیستی، هیچ کدامی با شریعت شده نمیتونه. ولی یک چیز دیگر است. همین من فکر میکنم که در زیر این غرضای شخصی است. اگر غرض باشد دادر عزیز، داملای عزیز، مولای محترم، غرض باشد، حسد باشد، بدبینی باشد، او را به شریعت آلوده نکن. زیرا که اگر وقتی که شما حسد داشته باشین، بدبینی داشته باشین
اول کو فراموش نکنین که تعز من تشاء و تذل من تشاء. خدا میگه عزت میتونم کسی را میخوام، خار میکنم کسی را میخوام. عزت و خار در دست خداست. پس دیگر اینکه حسد و کینه، وقتی که شما فتوایی که در زیر آیت قرآن است وقتی میگوین که وای نادرست گفت، شما معنایی را دارید که شما علیه قرآن علیه مبارزه برده ایستاده اید. شما خودتون درک نمیکنین، از بدی را، از بدبینی را، از بکیلی را درک نمیکنین، نمیدونین که مثال چی ها گفته ایستاده اید. ولی برادر عزیز و گرامی، دانسته دان که خداوند در قرآن حافظ علی الصلوات و الصلاة الوسطی و قوموا لله قانتین. صدق الله العظیم. سوره بقره آیت 238. برادر عزیز، واقعی حجت من صدقه همون داملای میشم که حجت برسد، ولی همه به حجت باید باشد، به حجت جایز نیست. خدا در قرآن در سوره نساء آیت 59 چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. ببین شما اگر در کدام مسئله که باز ماندین، کدام مسئله را نفهمیدین، رو به قرآن و حدیث بیارید. شما قرآن را نظر کنین، حدیث را نظر کنین، یعنی خدا و رسول چی گفته است. ولی پیشینی ها چگونه خواندن، این نشانه اون است که تو داملای عزیز، خدا داناست که من نمیدونم تو در پیش مردک درس گرفته یا در پیش زنک. این خیلی ممکن نیست. ما گفتن نمیتونیم که پیشینی ها، افسوس آخه پیشینی ها را کدام پیشینی ها کنی حجت می آوردی؟ کدام پیشینی ها؟ کدام داملا؟ خب داملا را حجت می آوردی، کدام نامشو نمی گرفتی؟ چه خیلی که من آیت قرآن نامشو میگیرم، رقمشو میگیرم، همون رو می آوردی. بعد از آن حجت می آوردی که مثال زن نشسته خواند با فلان آیت قرآن، با فلان حدیث پیامبر، ما صدقه تو بشدیم، ما قبول میکردیم. ولی فراموش نکن خدا و قوموا لله قانتین. و این پروردگار وقتی که شما عبادت میکنید، قوموا راستا نماز نخوانید. خدا اشاره دارد، خدا امر دارد که راستا نماز شد، چی زن چی مرد نماز شد راستا خواند. حضرتی شما اگر داشته باشین خوب میشد سنن نسائی را، این جماعت که همش کتابای احادیث از صحیح بخاری، صحیح مسلم همش روایت کرده است. حضرت عمران ابن حسین نزد پیامبر آمدن، پیامبر گفتن که سل قائما، عمران گفتن نماز تا راستا خوان. بعد میگه گفت که حبیب خدا آخی بیماری بواسیر دارم، گیمرایم. پیامبر گفت مادام که خیر راستا که نتوانی و مثال گیمرای باشی، بواسیر داشته باشی، نشسته خوان. گفتن اگر نتوانم چی؟ گفتن راست بکش نماز خوان. ببین از سل قائما، از راستا نماز خوان پیامبر سفارش داده گیان. اکو خیلی افسوس که تو فتوای نصب الرایه ولی من باوری دارم، من تحقیر نمیکنم به نام خدا. من اینقدر میگم که تو حالی نصب الرایه را نامش نشنیده. اگر همون کتاب داشته باشی همین را تو از داخل همونم یافته میتونی. همین حدیثی که الحال من از سنن نسائی که او کمتر نسائی باز زایدم کردگی در این حدیث. برای همین برادر عزیز و گرامی در این مسئله چقه نشوین. آیت قرآن حدیث رسول است. نماز باید راستا خوانده شود. شاید که پیشینی های ما گفتند ولی که شما نادرست فهمیدید. پیشینی های ما گفتند که نماز در داخل هواپیما سمالیات، در داخل پاییز، در بالای اسب، در بالای خر، در حالت مریض باشی یا نماز نافله باشی نشسته خواندن بگیر. توی را گرفتی به فرض عراره کردی. پیشینی های ما این تا گفتن، کتاب های ما این تا گفتن. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در کتاب دارد فقه الاسلام و ادلته، صاحب او وحفه زهیلی است و حضرت میگه که حتی انسان همین قوت یک تکبیر داشته باشه، یعنی الله اکبر بگه و همین دیگه پاش قوت نکنه، همون تکبیر راستا بگه و بعد بشینه نماز کنه. ببینید فقه الاسلام و ادلته درباره باب قیام
حضرت امام ابو حنیفه میگه یک رکعت اگر قوت داشته باشه، نماز 4 رکعته باشد، یک رکعت راستا خونه، 3 تا نشسته خونه. حتی ببینین در کتاب‌های فرض عین میگه تکیه بر دیوار اجازت نیست. تکیه کردن بر دیوار یا با ستون نماز مکروه میکنه. مثلا تکیه نکن، راست ایستاده کن. همین دلیل این فرض عین ببین دیگه بالا نرم.